بی تفاوت باش و رها. درست مانند دریایی که با پرتاب هیچ خرده سنگی متلاطم نمی شود. درست مانند رودخانه‌ای که به خاطر هیچ سنگ ریزه‌ای تغییر مسیر نمی دهد. آدم‌ها برای پی بردن به عمق دریاچه سنگ می اندازند. تو دریا باش و عمیق. تو رودخانه باش و بی انتها. بزرگ باش و در پی اثبات خودت به ذهن‌های کوچک نباش که برای بعضی‌ها همان بهتر که ناشناخته بمانی.